اینقدر گریه نکن زرین. دخترم رضای خدا به همین بوده. ای آبجی چطور گریه نکنه؟ دخترم بچه‌شو از دست داد. ضربه خیلی بزرگیه. از وقتی فهمیده همش گریه میکنه و گریه میکنه. به جز صبر هیچ چاره ای نداریم دیگه. چرا چاره ای نیست؟ هیچی بدون چاره نیست. شما اون تارا رو صدا بزنین، من الان به حساب اون میرسم. اون گوشه ای مثل موش قایم شده. شبنم؟ هی شبنم! بس کن دیگه نصرت. بذار فرهان بیاد بعد هرچی اون تصمیم بگیره. فرهان من چه تقصیری داشتم؟ به حرف شما گوش دادم، به حرف شما گوش دادم و خواستم با تو رو رابطم و حفظ کنم، اما اون با من چی کار کرد؟ آره همینجا تصمیم تو بگیر. اون دختر رو صداش بزن. هیچکی بهش حرفی نمیزنی، هیچی ازش نمیپرسی. چی؟ اون بچه‌ای به دنیا نیومدم، اونو به قتل رسود. چرا کسی ازش چیزی نپرسید؟ چون این برای هممون بهتره. این ماجرا رو همینجا تمومش کنیم. ای وای پسرم، فکر میکنم بهت شوک وارد شده. این چه حرفیه که تو داری میزنی؟ نه دیگه نه. تا به امروز من بزرگواری کردم، هر اشتباهشو بخشیدم، اما تو مسئله بچم من ساکت نمیمونم. من بهت گفتم که تو هیچ حرفی باهاش نمیزنی. من باهاش حرفم میزنم و اونو از خونمون بیرون میندازم، ببینم کی مانع من میشه. آره اونو از خونه بیرون بنداز. من پشتم دختر. بس کنی. این نمایش رو خاتمه بدی. من دلم نمیخواد تو این خونه دعوا جنگ بشه، فهمیدین؟ واضح بود؟ ای وای آبجی، اونی که بهش ظلم شده داره سر اون داد میزنه. شما یه چیزی بگین لطفا. نصرت پاشو ما بریم تو اتاق. این مسئله بین زن و شوهره، خودشون حل میکنه. این نمایش تو تموم کن. داری زیاده روی میکنی. چیه؟ بچه ما سخت شده. من تموم دیشب تو بیمارستان بودم و شما میگی این نمایش رو تموم کنم؟ کدوم بیمارستان رفته بودی؟ نتیجه آزمایش کجاست؟ فرهان، اگه من بیمارستان نرفته بودم پس این چیه؟ اینو سرخود زدم؟ واقعیت تو اینه. سوزنش کجاست؟ کیو داری احمق فرض میکنی؟ من خیلی وقت میدونم تو باردار نیستی. نتیجه همه آزمایشات پیش منه. واقعیت اینه تو هیچ وقت باردار نبودی. چون تو هیچ وقت نمیتونی مادر بشی. تو به مادر دروغ گفتی. به من و از همه بیشتر به خودت دروغ گفتی. اما این چیزا من فقط به خاطر این ساکت موندم چون نمیخواستم مادر مریضم بیشتر از این مریض بشه. واسه همین دروغ تو لاپوشینی کردم. اما اینو نمیدونستم که این دروغ تو تا این حد پیش میبری. پس بهتر اینه که ساکت بمونی. چون من دیگه ساکت نمیمونم. باور کنین دلم داره اشک خون میریزه، اما فرهان دستور داده این ماجرا همینجا تموم بشه. واسه همین
من سنگ روی دلم گذاشتم، چون هیچی برام مهمتر از آرامش این خونه نیست.